باشه قبول دارم که میشا دخترمون نیست، ولی من تو این چند روز خیلی بهش وابسته شدم زیبا. آره من گذاشتم که ببریش، اما قرار بود که شبا برش کردنی، حالا همین یه کارم نمی‌کنی. آخه این چه وضعشه؟ چرا به حرفت گوش کردم ها؟ لطفاً رفی، بذار چند روز دیگه هم اونجا بمونه. مطمئنم الناز به زودی کاملا حالش خوب میشه. آخه چرا حرفای منو تو نمیفهمی زیبا؟ چطور بدون دخترم زندگی کنم؟ تو میتونی بری ببینیش، ولی من چی؟ باشه رفی، این که ناراحتی نداره، تو هم میتونی بری ببینیش. ببین زیبا گوش کن، من خودم فردا باهات میام، نه این که بخوام ببینمش برای آوردنش. خواهش میکنم رفی. بس کن. سلام آقا رفی، اومدین اینجا؟ چیزی شده زیبا؟ سلام، حالتون چطوره؟ خدا را شکر، همه چی رو به راهه. رفی اومده میشا رو برگردونه. اوه که اینطور باشه، مشکلی نداره، همراهم بیاین آقا رفی. چرا وایسادی؟ نمیام رفی، لطفاً مجبورم نکن بیام. نمیتونم النازو تو این وضعیت ببینم، آخه حتما حالش بد میشه. بچه کجاست؟ چرا الناز اینجوری خوابیده؟ الناز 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 بلند شو. الناز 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 بگو ببینم چی شده. بچه کجاست؟ بچه کجاست الناز؟ بچه‌مو دزدیده. چی داری میگی؟ کی بچه‌تو دزدید؟ یه نفر دخترمو دزدیده. خب بچه‌تو کجا برد؟ یه چیزی بگو. دیشب یه مرد اومده بود اینجا، دستمال گذاشت جلو دهنمو بیهوشم کرد. دخترمو ازم دزدید. چی؟ منظورت چی که بردنش؟ کی بردش؟ نمیدونم، نمیشناختمش. صبر کن وایسا الناز ساکت باش. الان زنگ میزنم میرسد، اونا میدونن چه اتفاقی افتاده، نگران نباشین آقا رفی. من حرفشو باور نمی‌کنم. برادر رفی یه لحظه صبر کنین، گوش کنی. کجا میری؟ خدای من الان دخترم کجاست؟ دخترم بهت چی گفته بودم؟ گفتم دخترمون از دست میدیم، نگفتم؟ زیبا قلب من داره از جاش کنده میشه. من واقعا نگرانم. چی شده؟ چه بلایی سر میشا اومده؟ چی شده؟ چی شده آیزا؟ چی شده؟ حال میشا خوبه؟ هیچ خبری ازش ندارم که حالش خوبه یا نه. منظورت چیه؟ چیزی نشده زیبا، چیزی نشده، لطفاً وحشت نکن. به کارکنان گفتم دنبالش بگردن، من مطمئنم میشا همینجاست. اینجا نیست. دخترمو دزدیدن. دزدیدنش. دزدیدن؟ آیزا زیبا لطفاً یکم خودتو کنترل کن، پیداش میکنیم، اتفاقی براش نمیافته. الناز وایسا الناز. سلام خواهر گلم. علیکم السلام. چی شده اومدی اینجا؟ خب راستش این بچه مال کیه؟ خواهر این بچه رو کنار جاده پیداش کردم. برای یه کاری رفته بودم سمت شهر، موقع برگشتن دیدم کنار جاده است. گفتم برش دارم بیارمش که تو بزرگش کنی. آخه من این بچه رو چی کارش کنم؟ خب اینه یه مادر بزرگش کن. نه چطور میتونم بزرگش کنم؟ میدونی که خودم 2 دختر تو خونه دارم.
شوهرم هم از دختر متنفره. چطور این دختر غریبه رو بزرگ کنم؟ آره حق با تو خواهر، اما کاری هم منم بر نمیاد. من یه مرد مجردم، خدا رو خوش نمیاد این بچه رو ولش کنم. خیلی خوب باشه، نمیخواد نگران باشی، خودم یه کاری میکنم. نگاش بکن چقدر خوشگله. خوشگله. برادر فعلا نگهش دار تا من برات غذا بیارم. دست درم. حتما خسته و گرسنه‌ای. گزارشش رو به همه اداره‌های پلیس شهر دادم، اما هیچ خبری هیچ جا نیست. متاسفم رفیق، متاسفم. همش تقصیر منه، این اشتباه منه. میشا بچه واقعی تو نبود زیبا، واسه همین فکر کردی که میتونی ازش واسه فعالیت‌های اجتماعی استفاده کنی. حاضرم قسم بخورم که اگه بچه خودت بود از این قصه بزرگ تا حالا 1000 بار مرده بودی زیبا. میدونی چیه؟ ما شاید لیاقتشو نداشتیم زیبا، واسه همین خدا بهمون هیچ بچه‌ای نداده. حتی بچه‌ای که به سرپرستی گرفتیمم لیاقتشو نداشتی. آره درست شنیدی، اون دخترت نبود. اون دختر بچه زیبا بود، نه تو. اون دخترشو داد به تو فقط برای اینکه هر چه زودتر حالت بهتر بشه. اون داشت سعی میکرد تا بتونه برای حکم حبس ابدی که بهت دادن اعتراض کنه و عدالت رو برات اجرا کنه. اون خیلی برات تلاش کرده، اما الان چی نصیبش شد؟ حالا بیچاره دخترش هم گم شده. نه خیر، اون دختر من بود. لطفاً الناز، تو کی میخوای بفهمی؟ من حواسم حسابی جمعه. از وقتی دخترم برگشت حواسم سر جاش بود. یه مادر هیچ وقت چهره بچه‌شو یادش نمیره. اون دختر من بود. اگه زیبا میگه اون دخترش بوده داره دروغ میگه. اون دختر من بود. خودت برو از زیبا بپرس که چرا اینطوری داره دروغ میگه. من دوباره بعد از اینکه بچه‌مو پیدا کردم گمش کردم. لطفاً یکی کمکم کنه. لطفاً کمکم کنی. با اعتماد به نفس زیادی میگفت. مگه میشه اون بچه دخترش باشه؟ و به جای اینکه قدردان زحماتتون باشه بهتون تهمت دروغگویی میزنه. به هر حال الناز یه بیمار روانیه. شرایطش با آدم عادی خیلی فرق میکنه. درست میگه آیزا، درست میگه. من میشا رو به دنیا نیاوردم. از یه یتیم خونه به سرپرستی گرفتیمش. یه انجمن میشا رو به ما داد. و اگه گفته که بچه‌شو از روی چهرهش شناخته، پس شاید میشا بچه واقعی اونه. شاید همینطوری که الناز میگه. باورم نمیشه. میدونی چیه؟ خیلی دلم برای الناز میسوزه. خیلی بدشانسه که دوباره دخترشو گم کرده.
زیبا، کاش من این حقیقت رو زودتر از اینا میدونستم. ببین، با این قصه که فهمیدم که حال الناز خیلی بهتر از قبل شده. حالش الان دیگه خوبه. زیبا الان تو شرایطشو کاملا داری که پروندهش رو به دادگاه ببری. 2 روز شده که کار توی کارخونه رو شروع کردن. تقریبا 1.5 ماه وقت داریم، اما فکر کنم 1 ماه بتونیم تمومش کنیم. هم نیروی انسانی و هم مواد خامش رو داریم. برای انرژی هم مشکلی نداریم و اگه لازم شد میتونیم ژنراتور اجاره کنیم که مشکلی پیش نیاد. خوبه. خب میشه برم؟ کجا بری؟ ماساژم بده. گفتم ماساژم بده. الو، چی شده؟ امروز میخوای درباره چی سخنرانی کنی؟ پس میخوای حق بچه‌هات ازشون بگیری، درسته؟ نه، هنوز نه. تازه به وکیلم گفتم که روندو شروع کنه. همون جوری که دوست دارم میشه. چطور میتونی اینقدر ظالم باشی؟ فهام اومد پیشم و همه چیزو برام توضیح داد. به فهام بگو به جای اومدن پیش تو و تعریف کردن داستاناش باید بیاد پیشم و به هم التماس کنه، ازم بخواد ببخشمش. اون وقت میبینی چطور براش دست و دلبازی میکنم. خدا بترس محمود چودری، تو مگه دیوانه شدی؟ اونا بچه هاتن. اینجور بچه ها باید برن جهنم. یه برده داشتن بهتر از اینجور بچه هاست. بچه ها هیچ وقت منو ماساژ ندادن، اما خدمتکارم داره این کارو میکنه. آره، فشار بده. بذار حرفمو بزنم بچه. معلوم هست توی این خونه چه خبره؟ اینجا چه بلایی سرش میاد؟ من شوهرش دادم که اینطوری شه؟ خب بگین چی شده؟ چرا اینقدر عصبانی شدین؟ بهم توضیح بدین لطفاً. مادر این چه رفتاریه؟ این موضوع شخصی منه، تو دخالت نکن. نه بابا، من مادرتم، حق ندارم بدونم اینجا چه خبره؟ مطمئن باشین سوء تفاهم پیش اومده. من خیلی مراقبش هستم، مثل دختر خودم میمونه. از خودش بپرسین. بله مامان، مادر جون خیلی مراقب منه. خوبه مراقب منه. قبل اینکه این مادر جونت باشه من مادرتم. هر چی میگم بگو، چشمو بذار الان من باهاش حرف بزنم. من دارم بهت میگم لطفاً با هم بیا تو اتاق، با هم حرف میزنیم اونجا. چی میخوای بگی؟ همینجا بگو. مامان لطفاً با هم بیا. برمیگردم و میام مفصل باهاتون حرف میزنم. پاشو بیا. معلوم نیست از چی عصبانی پا شده اومده اینجوری دعوا میکنه. بیا اینجا. داری چی کار میکنی؟ میخوای بازی منو خراب کنی؟ چی میگی؟ کدوم بازی؟ مامان سعی نکن برام زرنگ بازی در بیاری، فهمیدی؟ با کلی بدبختی اوضاعشون رو خراب کردم، بعد تو اومدی اینجا تمام تلاشای منو از بین ببری؟ چی داری میگی؟ چه مرگته؟ مامان نیاز نیست فکر کنی یا چیزی رو متوجه بشی. لطفاً ساکت باش و برو خونت. خودم بهتر میدونم چی برام خوبه چی بده. بگو ببینم داری چه غلطی میکنی؟ دارم یه کاری میکنم سلمان زن اولشو طلاق بده و میبینی که خیلی زودم دارم موفق میشم.
لطفاً باور کن الناز، نمیدونستم اون بچه دختر توه. حالا که باور کردی باید بری و پیداش کنی. من دخترم رو میخوام. لطفاً برو دخترم رو بیار. داریم سعیمونو میکنیم الناز، پلیسم داره دنبالش میگرده. لطفاً بهم اعتماد کن، سعیمو میکنم که پیداش کنم. زود دخترتو پیدا میکنیم، باور کن. الناز، امروز که پلیس اومده بود به دیدنت چی ازت پرسیدن؟ ازم پرسیدن که اون شخص رو میشناختم یا نه، اما تا حالا ندیده بودمش، نمیشناختمش. کوتاهی از حراست بیمارستانه، وگرنه چطور ممکنه یه نفر بیاد و اینجوری یه بچه رو بدزده و کسی نفهمه؟ واقعا جای تعجب داره. درسته زیبا، حق با توه، درست میگی. به خاطر همین همه افراد حراست بازداشت شدن تا بازجویی بشن. الناز، نگران نباش، من علیه حکمت یه دادخواست به دادگاه میدم. یه سری برگه هست که میفرستم برای آیزا که بهت بده که امضاشون کنی. آیزا، تو هم مدارک داروییشو حاضر کن. باید بگی که وضعیت روانی الناز کاملا خوبه. البته مشکلات پزشکی داره و به خاطر همین نباید توی زندان بمونه. منم ترتیب پروندهشو میدم. لطفاً. باشه زیبا، انجامش میدم. یه چیزی رو یادت باشه زیبا، هدف زندگی من دخترمه، نه چیز دیگه. اگه پیداش نکنم نه بهتر شدن شرایطم نفی داره و نه کمتر شدن حکمم. لطفاً الناز، مثبت فکر کن، امیدوار باش. ببخشید. بله. اون خانوما چرا اینجا بودن؟ برای چکاپ هفتگی اومده بودن. چکاپ؟ بله، 1 ماه بارداریشون کامل شده، باید چکاپ بشن. بارداری؟ میتونین بگین دختره یا پسره؟ ما نمیتونیم اسرار بیمارا رو به شما بگیم. برای چی این سوالا رو میپرسید؟ بله، منو صدا کردین؟ بله، میخواستم حرف بزنم. بشین. نافرمانی ها و تمام گستاخی هایی که کردی و در نظر بگیر. منو فرستادی زندان، سعی کردی بفرستیم تیمارستان و اینکه ترکم کردی و الانم قضیه دادگاه. فکر کن که توی این شرایط چطور میتونم ببخشمت؟ حالا مگه موضوع مهمیه؟ چطور رو ببخشم؟ چه این کار رو نکنم؟ 2 راه بهت پیشنهاد میدم. اول اینکه پروندت علیه من توی دادگاه رو پس بگیری. بعد میتونی با مادر و همسر و برادرت برگردی خونم. اینجوری شاید بتونم ببخشمت. دوم اینکه بعداً برای بخشش میای پیشم و اون وقت دیگه از بخشش خبری نیست. میذارم توی بدبختی زندگی کنی و روزی 1000 بار آرزوی مرگ کنی.
تنهاییتون به جایی رسیده که دوست دارین هممون پیشتون باشیم، اما هنوزم غرورتون سر جاشه. فکر نکن به خاطر احساس تنهایی این پیشنهاد رو دادم. اینکه شما رفتین هیچ اثری روی من نذاشته. آره، اگه نگرانم فقط به خاطر وارثمه که الان یه جنین کوچولوه. به چی نگاه میکنی؟ پس وارث میخواین؟ بله. اگه اونم دختر باشه چی؟ اگه عایشه یه دختر به دنیا بیاره چی ها؟ بازم ما رو بیرون میکنی؟ بعدن در موردش تصمیم میگیریم. میتونی بری؟ به چی فکر میکنی پسرم؟ به این که نمیخوام هیچ جور شکست رو قبول کنم و تعظیم کنم. چه پسر داشته باشم چه دختر، نمیذارم پدر حتی قیافه اون بچه رو ببینه. حق داری، اون لیاقتشو نداره. اما آفاق اون تهدیدت کرده. یعنی چی کار میخواد بکنه؟ هیچ کاری نمیکنه. هیچی. توی سرش همیشه یه شیطانه. یه شیطان خطرناک. اونقدر پیچیده فکر میکنه که حتی نمیتونیم حدس بزنیم. نه تنها فکر میکنه بلکه به هر چی فکر میکنه عملم میکنه. خب اون خیلی خطرناکه. آره همینطوره. ولی اگه سعی کنیم میتونیم خودمون از دست شیطان نجات بدیم. حداقل الان نمیتونم شکست رو بپذیرم. آفاق خودت خوب میدونی اون جون بچه مینا رو گرفت. مطمئن باش قبل اینکه به تو برسه خودم میکشمش. خوش میگذره؟ چرا ترسیدی؟ سریالتو ببین. مادر کجاست؟ مادر رفته بازار خرید. خدمتکار چی؟ اونم باهاش رفته. مادر رفته خرید. سلمان و پدرم تو شرکتن. تو هم تو خونه تنهایی. پس میتونم هر کاری بکنم. خونه خیلی ساکته. اینقدر سکوتو دوست ندارم. اینجوری سردرد میگیرم. سرمو ماساژ بده. زن اول گفتم سرمو ماساژ بده. شروع کن. دستات خیلی نرم و ظریفن. انگار کار نکردی. به هر حال من اومدم تو این خونه و میخوام همه کارامو تو انجام بدی.
خیلی واسم جالبه، تا حالا ازم سوال نکردی چرا با اینکه انقدر محترمانه با هم رفتار میکنی من انقدر باهات بد رفتاری میکنم؟ گوش کن، باید از سلمان طلاق بگیری و برای همیشه از این خونه بری. چرا نگاه میکنی؟ بهش فکر کن. میخوای از این خونه بری یا میخوای بمیری؟ انتخابش با خودته. الو، داری به چی فکر میکنی؟ بعداً بهش فکر کن. اما الان باید چی کار کنی؟ سرمو ماساژ بده. گفتم سرمو ماساژ بده. صدامو نمیشنوی؟ شما میفهمید چی داریم میگین؟ میفهمید چی داریم میگین؟ چطور استرس نداشته باشیم؟ شما هنوز هیچ ردی ازش پیدا نکردین. فقط خودت میدونی که الان سر بچه من چی اومده. آقا رفی، ما همه تلاشمونو کردیم، ولی با این همه تلاش متاسفانه هنوز نتونستیم پیداش کنیم. ببین، ما همه افراد مشکوکی بیمارستان رو بازداشت کردیم، ولی هنوز هیچ کدوم حرفی نزدن. الناس خانم خیلی واضح گفتن آدمی که اونجا بوده رو تا حالا ندیده بودن و اون آدمو نمیشناختن. الناز به هیچ کس مظنون نیست. وقتی سرنخی داشته باشیم ادامه میدیم. شما باید دنبال سرنخ بگردین که پیداش کنین. فهمیدین؟ من یه شهروند عادی نیستم که بخوان این داستانا رو براش ببافین. آقا راههای زیادی واسه رسیدن به اون مجرم هست، خودتونم خوب میدونین مزرعه. درسته، راه زیاده، اما آدم رو با بعد از دزدیدن بچه ناپدید شده و هیچ تقاضایی هم نداشته. اگه درخواستی داشت حتما تا الان باهاتون تماس میگرفت. اگه باهاتون تماس میگرفت ما میتونستیم ردشو بزنیم. بنابراین به نظر من اون شخص از الناس خانم کینه داشته و قصدش این بوده که از شر بچه خلاص شه. بیاینم یه سرنخ. این سرنخ دیگه نیست. شاید شوهر عوضیش بچه رو دزدیده باشه چون اون طلاق گرفته. خب پاشو برو شوهرشو پیدا کن، اون عوضیو پیدا کن مزرعه. خیلی خوب، روی این سرنخ کار میکنیم و سعی میکنیم هرچه زودتر بچه رو پیدا کنیم. من واقعا متاسفم. ای کاش به الناز نمیدادیمش. ای کاش اصلا به سرپرستی نمیگرفتیمش. شاید خدا نقطه ضعف ما رو میدونه و بهمون بچه نمیداده. میدونی چیه؟ تمام دنیا هم که شده میگردم تا پیداش کنم. حتی اگه شده باشه کل زندگیمو میدم تا پیداش کنم. زیبا، انشالله من پیداش میکنم. مطمئنم که پیداش میکنیم. مینا؟ چی شده؟ هیچی نشده. بهم بگو ببینم چی شده؟ هیچی. مینا چیه؟ تو چرا همیشه ناراحتی عزیزم؟ ما باید واقعیت‌های بد زندگیمون هم قبول کنیم. اتفاقای بدم جزوی از زندگیه. خب قبول کردم. پس چته؟ چرا من لبخند قشنگتو نمیبینم؟ شاید چون همیشه پنهان بوده. سلمان،
تو هیچ وقت ترکم نمی کنی نه؟ مینا عزیزم، چند بار باید بهت بگم تا تو باور کنی؟ امروز باید دوباره باورش کنم. میخوام اینو باور کنم. خب باشه، چی شده؟ به من بگو. نه، چون تو حرفمو باور نمی کنی سلمان. اما یه چیزو یادت باشه، میخوام همیشه همراهت باشم، حتی اگه به خاطرش بمیرم. الو، با پسرات خوشحالی یا نه؟ احتمالاً نه، چون من نمیذارم هیچ وقت توی زندگیت خوشحال باشی. چرا به من زنگ زدی؟ من هیچ وقت توی زندگی بهت اهمیت نمیدادم. تو با حمایت پسرات داشتی دستتو روی من بلند میکردی. خواهی دید توی این زندگی مجبورت میکنم جایگاهتو بفهمی. حمیده، حمیده، اینجا ببینم. ولم کن. نه ترس، کاریت ندارم. بگو ببینم، فکراتو کردی؟ به چی نگاه میکنی؟ میخوای از سلمان طلاق بگیری یا میخوای کشته بشی؟ میتونی منو بکشی. چی فکر کردی ها؟ فکر کردی نمیتونم این کارو بکنم؟ بهم شک داری مینا احمد؟ زوها، مادر جون، مینا لطفا دست سرم بردار. چه خبره؟ چی کار کردی؟ من کاری نکردم. مادر همش داره تهدیدم میکنه. هیچ وقت اینو نگفتم، اما حالا که خودتون دیدید بهتون میگم. اون ازم میخواد از سلمان طلاق بگیرم و از این خونه برم. چطور جرأت میکنی؟ نه مادر، داره دروغ میگه. زها، با من بیا. آروم باش. بیا. مادر باور کن، من بهت اجازه نمیدم این کارو کنی. فهمیدی به چی گفتم؟ بیا بریم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.